سناریوی حذف محمد علی طاهری و نابودی عرفان کیهانی حلقه توسط رژیم جمهوری اسلامی. تاکتیک‌ها و شگردها. قسمت اول. سناریوی حذف محمد علی طاهری و نابودی عرفان کیهانی حلقه توسط رژیم جمهوری اسلامی چرا و چگونه آغاز شد و این تلاش مذبوحانه با چه مکانیزمی تا به امروز ادامه پیدا کرده است. آغاز جنگی تمام عیار علیه عرفان کیهانی حلقه از سال 1389. درست زمانی که مکتب عرفان کیهانی حلقه در اوج موفقیت در زمینه رشد و تعالی بشری محبوبیت زیادی بین اقشار مختلف مردم کسب کرده بود و 2 طب مکمل فرادرمانی و سایمنتولوژی علاوه بر اخذ چندین جایزه بین المللی مشروعیت خود را از جامعه علمی ایران نیز به دست آورده بود، رژیم جمهوری اسلامی یک سناریوی غیر انسانی و ظالمانه را در وسعتی باور نکردنی به اندازه تمام توان بالقوه و بالفعل خود علیه بنیانگذار این مکتب آغاز کرد. این سناریو با دستگیری غیرقانونی محمد علی طاهری آغاز و تاکنون علیرغم آزادی ایشان و مختوم شدن ظاهری پرونده با ترفندها و شگردهای گوناگون ادامه داشته است. این مستند گزارشی است از معرفی سناریوهای امنیتی نظام در راستای پروژه تخریب و نابودی عرفان حلقه و معرفی بازیگران آن. مبارزه و ایستادگی در مقابل ظلم و ستم به هر نحو و به هر شکلی جزء وظیفه هر انسان آزاده‌ای بوده و خروجی دنیای عرفان نیز انسانهای حق طلبی است که با ظلم و ستم مبارزه می‌کنند. به همین دلیل هم عرفان در طول تاریخ همواره از جانب قدرت‌های خودکامه و اشخاص فرصت طلب مورد تهاجم و بیمهری قرار گرفته است. از آنجا که استبداد دینی هر گونه تجمع افراد به گرد یک اندیشه نوین را برنمیتابد و محبوبیت فزاینده چهره‌ها بین مردم را تهدیدی علیه خود میپندارد، سپاه تروریستی پاسداران محمد علی طاهری را به دلیل محبوبیت گسترده و ورود به مباحث آگاهی بخش و ممنوعه دینی مانند بحث معاد و ویروس‌های غیر ارگانیک به شکل کاملاً غیرقانونی بازداشت کرد و بخش عقیدتی قرارگاه مخوف سارالله تمام قوایش را به کار بست تا ضمن کسب توافق عمومی برای اعدام ایشان و ناکارآمد و مضر جلوه دادن آموزه‌هایش در اذهان مردم چیزی به نام عرفان حلقه را برای همیشه از صفحه روزگار محو کند. این کتاب بینش انسان، کتاب سوم آقای طاهری که تازه چاپ شده، تیراژ 10,000 خورده و به سرعت هم داره توزیع میشه. الان توی چابهار همین امروز من شنیدم که از دوستان میگفت که من توی زاهدان اونجا بیوگرافی آقای طاهری و با اندیشه هاشو دختر دبیرستانی ما برات تشریح میکنه. شهرستانهای دوردست کلاس های و دوره های عرفان حلقه برگزار میشه. عرفان حلقه الان یک جریان مرده نیست، من عرضم اینه، یک جریان مرده نیست، الان داره رشد میکنه، تازه اوج گرفته. برای همین عرض میکنیم که اگر آقای منصوری لاریجانی پیش قدم بشه و علمدار مبارزه با این فرقه بشه، دست ما بازتر میشه که این رشدی که الان وجود داره جلوش بگیریم. این سناریو یک تخریب همه جانبه بود. اما برای رسیدن به چنین هدفی لازم بود شگردهایی به کار گرفته شود تا تصویر محبوب و موفق محمد علی طاهری به عنوان یک اندیشمند مبتکر و نوآور به اندازه کافی مخدوش و مکدر شود. در این راستا اتاق فکر امنیتی قرارگاه سارالله تیم زبده‌ای از غسی القلب ترین و متخصص ترین نیروهایش در سرکوب نخبگان و مکاتب فکری را به کار بست تا توطئه‌های مختلفی را در این راستا طراحی کنند و چنان تصویر زشت و کریهی از این مکتب به مردم ارائه دهند که در صورت اعدام بنیانگذار آن جامعه نیز واکنش موافقی نسبت به اعدام چنین فرد خطرناکی داشته باشد، تا جایی که در دادنامه محمد علی طاهری کلکسیونی بالغ بر 100 نوع جرائم سیاسی، عقیدتی و عمومی طراحی شد تا تمامی اقشار ناآگاه ذهنیتی مسموم علیه عرفان حلقه پیدا کنند. این اقدام در شرایطی صورت گرفت
که به یکباره تمامی دستاوردهای علمی محمد علی طاهری، پژوهش‌های مورد تایید جامعه پزشکی و تحقیقات کمیته‌های علمی این مکتب بایکوت و از دسترس همگان خارج شد و ارگان‌های دستاندرکار با ارسال نامه‌های فوق محرمانه به تمامی سازمان‌ها و ادارجات مرتبط و غیر مرتبط سمپاشی گسترده‌ای علیه این مکتب خدامحور و شخص بنیانگذار انجام دادند تا تمامی ارگان‌ها از مواضع صریح نظام و بیت رهبری علیه عرفان حلقه مطلع شوند و هر گونه حمایت و همکاری را با این مکتب عرفانی قطع و مراتب را گزارش نمایند. ارگان‌های مشارکت کننده در این سناریو کدام نهادها بودند؟ سپاه پاسداران، وزارت اطلاعات بیت رهبری، اطلاعات نیروی انتظامی، سه قوه قضائیه مقننه و مجریه، حوزه علمیه و مراجع تقلید، آموزش و پرورش و آموزش عالی، مراکز درمانی و آموزشی و تحقیقاتی، رسانه ملی، وزارت فرهنگ و ارشاد و غیره.